در این مورد همکارم پژوهش بیشتر انجام داده. مچاهش گومند که از استودیوی دوم با ما وصل است. گومند سلام، وقت بخیر. درود و وقت بخیر بکتاش. کشورهای منطقه با تمرکز به افغانستان دنبال چی هستند دقیقاً؟ بکتاش، امو قسمی که خودت در لیت اشاره کردی، گفتمانهای منطقه‌ای در مورد افغانستان در چند روز پسین و در هفته‌های پسین در واقع جریان داشته. حالا از آخرین نشستی که وجود داشت، نشست منطقه تهران بود که 8 کشور منطقه از جمله روسیه، چین، ازبکستان، ایران، قزاقستان و شماری از کشورهای دیگر از جمله پاکستان اشتراک کردند. محور بحث در اونجا تنش‌های کابل اسلام آباد بود. و تازگی اما وزارت خارجه روسیه هم اعلامیه نشر کرده و گفته که قرار است در روزهای نزدیک یک گفتمان میان وزیر خارجه روسیه آقای سرگئی لاوروف و سید عباس عراقچی وزیر خارجه ایران در مورد مسائل مهم منطقه‌ای از جمله افغانستان در مسکو برگزار شود. در همین حال گفتمان میان وزیران خارجه چین و عربستان سعودی در ریاض برگزار شده در مورد مسائل منطقه‌ای مهم از جمله وضعیت افغانستان گفتگو شد. حالا اما این که چرا این نشست ها برگزار میشه و چرا در مورد افغانستان صحبت میشه، اما قسمی که قبلا هم اشاره کردم، بیشتر بحث این نشست‌ها برمیگرده به بحران منطقه‌ای و تنش‌های منطقه‌ای که وجود داره و از بارزترین تنش‌های منطقه‌ای حال حاضر اما تنش‌ها میان کابل و اسلام آباد است. این تنش‌های کابل و اسلام آباد مذاکرات زیادی را به همراه داشت در گذشته. حالا در قطر و در دوحه که گفتگو و مذاکرات میان افغانستان و پاکستان صورت گرفت، بعد به ترکیه رفت، در استانبول دوبار این صحبت ها صورت گرفت و روی هم رفته در ریاض عربستان سعودی. این کشورها، حالا ترکیه، عربستان و قطر، نقش میانجی را داشتند و در چند مرحله تلاش کردند تا زمینه از میان رفتن تنش‌های کابل و اسلام آباد فراهم بکنند. تنش‌هایی که درگیری‌های نظامی را در قبال داشت، تا حال حاضر مسدود شدن گذرگاه‌های تجاری را در پی داشته و به تازگی گزارش‌های وجود داره که از باعث مسدود ماندن گذرگاه‌های افغانستان و پاکستان 4.5 میلیارد دلار در واقع به بازرگانان پاکستانی ضرر وارد شده و اما در طرف افغانستان هم یک قسمت زیادی از مردم ضرر دیدن از باعث مسدود ماندن گذرگاه‌های تجاری. این تنش‌هایی که اصلاً حل نشد تا حال حاضر و ریشه کن نشد، مشکل و اساسش هم ریشه در جای دیگری دارد. گفته میشه که پاکستانی ها به دنبال ناامن کردن منطقه و افغانستان هستند. پروژه‌ای که از دونالد ترامپ و از آمریکا گرفتن به خاطر اینکه افغانستان ناامن شود و زمینه بازگشت آمریکایی ها به بگرام و همچنان در سیاست افغانستان فراهم شود. موردی که از سوی امارت اسلامی افغانستان به شدت و بارها رد شده و امارت گفته که حتی یک نیروی نظامی خارجی را در افغانستان نمیپذیره. حالا امارات دنبال تامین رابطه سیاسی هست، اما رابطه‌ای که در او سیاست افغانستان دست کشور دیگری باشه قابل قبول نیست. به تازگی هم گزارش‌هایی داریم که قاسم منیر رئیس ستاد ارتش پاکستان قرار است به آمریکا یک بار دیگر برد. در دورهای بعدی که وقتی رفته بود با دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا 3 ساعت پشت درهای بسته صحبت کرده بود. بعد از او بود که تنش‌ها افزایش یافت و شدت گرفت و پاکستان حریم هوایی و زمینی افغانستان را نقض کرد و افغانستان حمله کرد. حالا این رفتن آقای منیر یک بار دیگر به واشنگتن و به دیدار دونالد ترامپ که برای از او مارشال مورد حمایتش هم میگه یک معنای دیگه هم داره. گفته میشه که خب به خاطر این میره که در مورد استقرار نیروی نظامی پاکستانی در غزه به خاطر حفظ ثبات و تامین صلح پس از آتش بس در غزه صحبت بکنن و اما رویکرد دیگر و پشت پرده این داستان قصه گونه گفته میشه که گویا این داستان و این قصه این گونه هست که قاسم منیر میره و یک بار دیگر تجدید پیمان میکنه بر ناامن کردن منطقه و بر اینکه اوضاع افغانستان را در واقع به تشنج بکشانه و زمینه مداخلات آمریکایی ها را در واقع فراهم بکنه که این تحلیل هایی است که هنوز تایید نشده اما وجود دارند. درست. پس ادامه گفتگوها واقعا کدام مشکل را از افغانستان حل خواهد کرد؟ خب کشورهای منطقه مشخصا خواستار یک
ایجاد تنش بیشتر و افزایش تنش‌ها در منطقه نیستند. این کشورهای منطقه ابرقدرت‌های دنیا هم هستند. حالا روسیه و چین، ایران، هند کشورهایی هستند که در اطراف افغانستان و در منطقه از اونها یاد میشه و نام برده میشه. کشورهای آسیای میانه هم به شمول همینا. اینا به هیچ عنوان خواستار تشدید تنش‌ها در منطقه نیستند و خواستار درگیری دیگر نیستند، چون اگر یک بار دیگر میان افغانستان و پاکستان یا میان هر کشور دیگر در منطقه اوضاع وخیم شود، تنش ایجاد شود، تنش بیشتر شود و جنگ در بگیره، در واقع به ضرر این کشورهای بزرگ جهان و ابرقدرت‌های جهان از جمله چین و روسیه می باشه و این کشورها به هیچ عنوان خواستار تشدید تنش‌ها نیستند. ایران هم همچنان. به این لحاظ اینا تلاش میکنند تا مشکل موجود میان افغانستان و پاکستان را از راههای گفتگو حل بکنند. پاکستانی ها خواستهای غیر معقول دارن، اون خواستها را کشورهای منطقه تلاش میکنن تا به طرف پاکستانی بفهمانند که این خواستهای شما غیر معقول است، از اینا بگذرین، پایان تنش را رقم بزنین، راههای بازرگانی را باز بکنین، هم به لحاظ سیاسی اوضاع منطقه آرام میشه، هم به لحاظ تجاری راههای بازرگانی باز شود، پاکستان با آسیای میانه، افغانستان به اون طرف و به هند نزدیکتر میشه، به لحاظ تجارت اقتصادی این مشکل و جلوگیری میشه از ایجاد تنش و مشخصاً به اون نقطه پاسخ خود کدام مشکل افغانستان حل میکنه. کشورهای منطقه دنبال از این هستند تا اصل و ریشه تنش افغانستان و پاکستان حل بکنن، موردی که کار خیلی ساده به نظر نمیرسه. شکومند یک موضوع دیگر رو میخوایم در موردش کم اشاره داشته باشیم، مشکل افغانستان و پاکستان که هنوز ریشه کن نشده. آیا انتظار میرود که گفتگوهای منطقه‌ای را حل این تنش ها باشه؟ خب به هر حالش کشورهای منطقه تلاش خودشان هم میکنن. من قسمی که قبلا هم یادآوری کردم، این ابرقدرت‌های جهان که چین، روسیه هستند و به اضافه ایران، هند کشورهایی هستند که در منطقه و در جهان تاثیرگذاری بسیار بسزایی دارند. اینا تلاش خودشان هم میکنند تا از اون ایجاد تنش بیشتر جلوگیری بکنند. به هر حالش مانع جنگ دیگر در میان افغانستان و پاکستان شوند. به دقیق و به وضوح میفهمند که اگر یک بار دیگر تنش میان افغانستان و پاکستان حالا که حل نشده تشدید پیدا بکنه و یک بار دیگر به درگیری نظامی منجر شود و اون طرف اون روایتی که وجود داره که گویا آمریکایی ها پروژه دادن تا منطقه ناامن شود، اگر اون زمینه فراهم شود که یک مشکل کلان بر کشورهای منطقه، بر روسیه، چین، ایران، هند، حالا بر خود افغانستان، پاکستان، بر کشورهای آسیای میانه از جمله ازبکستان که شریکان ازبکستان، تاجیکستان، قرقیزستان که شریکان راهبردی روسیه هستند، یک مشکل کلان برشان ایجاد میشه. از اون لحاظ است که کوشش حد اکثری خودشان هم میکنن تا اگر پروژه‌ای هم از سوی آمریکایی ها به خاطر نفوذ یک بار دیگر در نزدیکی چین و روسیه دارن یا اگر برنامه‌ای به خاطر بازگشت به بگرام دارن را مانع شوند تا این تنش ایجاد نشه و از باعث ایجاد نشدن این تنش این کشورهای منطقه زیر نفوذ یک بار دیگر آمریکایی ها نرند. شکومند بسیار تشکر از معلومات و حضورتان در برنامه. ممنون.